اما در ششمین روز از توافق آتش بس بین حماس و اسرائیل انتظار میره تبادل گروگان‌ها و زندانی‌های دو طرف ادامه پیدا کنه. قطر در تلاش برای توافقی که امکان آزادی همه گروگان‌ها رو فراهم کنه، اما از وضعیت گروگان‌هایی که به نوار غزه برده شدند چی می‌دونیم؟ 15 مهر حماس در حمله به اسرائیل بیش از 1200 نفر را کشت و حدود 240 نفر را هم از جمله شمار زیادی زن، کودک و افراد مسن رو گروگان گرفت و به نوار غزه منتقل کرد. مجموعه حمله هایی که حماس و دیگر گروه های مسلح فلسطینی اون رو طوفان الاقصا مینامند، جنگ اسرائیل و حماس رو به دنبالش که تا اینجا 54 روز طول کشیده و به گفته مقام های حماس مرگ بیش از 14500 فلسطینی رو به دنبال داشته. تا روز پنجم توافق آتش بس از بین 240 گروگانی که به نوار غزه برده شده بودند، حدود 81 نفر طی چند مرحله آزاد شدند. بیش از 60 نفر از گروگان‌های آزاد شده شهروند اسرائیلند. طبق این توافق اسرائیل هم حدود 180 زندانی فلسطینی رو آزاد کرده. به گفته حماس و مقام‌های اسرائیل 4 نفر از گروگان‌ها که در اسارت بودند جونشون را از دست دادند. نیویورک تایمز بر اساس گزارش رسانه‌های اسرائیلی و اطلاعیه‌های منتشر شده از سوی دفتر نخست وزیر اسرائیل، گزارشی از تفکیک سنی گروگان‌ها منتشر کرده. بر اساس این گزارش حدود 36 نفر از گروگان‌ها رو کودکان زیر 18 سال تشکیل می‌دهند. حدود 50 نفر از گروگان‌ها بالای 55 سال سن دارند. همینطور که می‌بینید بیشترین تعداد گروگان‌ها در رده سنی 18 تا 54 سال هستند. البته در این گزارش فقط وضعیت سنی 219 نفر از 240 گروگان بررسی شده، چون هویت و سن حدود 20 نفر از گروگان ها مشخص نیست. تعداد گروگان هایی که تا به حال آزاد شدن یا هنوز در بند گروه های مسلح فلسطینی هستند در هر سه گروه سنی در این نمودار مشخص شده. تمام گروگان های آزاد شده زن و کودکند. با وجود آزاد شدن 30 گروگان زیر 18 سال، هنوز دست کم 6 کودک در دست گروه های مسلح فلسطینی اسیرند که 2 نفرشون زیر 5 سال سن دارند. از گروه سنی 18 تا 85 سال 36 نفر آزاد شدند و همچنان نزدیک 100 نفر در نوار غزه نگهداری میشن. در گروه سنی بالای 55 سال حدود 30 نفر در دست گروه های فلسطینی اسیرند که 5 نفرشون 80 سال یا بیشتر سن دارند. اما کم سن ترین فردی که در حمله 15 مهر حماس به اسرائیل گروگان گرفته شد، کفیر بیباس، نوزاد 10 ماهه اسرائیلی که به همراه برادر 4 سالش آریل و پدر و مادرش روبوده شدند. این نوزاد 10 ماهه که حالا اگر زنده باشه نزدیک به 1/5 عمرش رو در اسارت حماس گذرونده، در فهرست گروگان هایی که قرار آزاد بشن قرار نداره. اقوام این نوزاد میگن هیچ نشانه ای مبنی بر سالم یا حتی زنده بودنش دریافت نکردن. ارتش اسرائیل پیشتر گفته بود این خانواده از سوی حماس روبوده شدن، اما بعداً به یک گروه فلسطینی دیگه در غزه تحویل داده شدن. حماس امروز ادعا کرده این دو کودک به همراه مادرشون در حمله هوایی اسرائیل به غزه پیش از شروع آتش بس کشته شدن. ارتش اسرائیل گفته این ادعا رو بررسی میکنه.